وصیت کردن مصطفی علیه السلام صدیق را رضی الله عنه که چون بلال را مشتری می شوی هر آینه ایشان از ستیز برخواهند در بها فزود و بهای او را خواهند فزودن مرا در این فضیلت شریک خود کن وکیل من باش و نیم بها از من بستان. مصطفی گفتش که اقبال جو اندرین من می شوم انباز تو، تو وکیلم باش نیمی بهر من، مشتری شو قبض کن از من سمن. گفت صد خدمت کنم رفت آن زمان، سوی خانه آن جهود بی امان. گفت با خود کز کف طفلان گوهر، پس توان آسان خریدن ای پدر. عقل و ایمان را از این طفلان گول، می خرد با ملک دنیا دیو قول. آنچنان زینت دهد مردار را، که خرد زیشان دو صد گلزار را. آنچنان مهتاب پیماید به سحر، آنچنان مهتاب پیماید به سحر، که از خسان صد کیسه برباید به سحر. انبیاشان تاجری آموختند، پیش ایشان شمع دین افروختند. دیو و غول ساحر از سحر و نبرد، انبیا را در نظرشان زشت کرد. زشت گرداند به جادویی عدو، تا طلاق افتد میان جفت و شو. دیده هاشان را به سحر می دوختند، تا چنین جوهر به خس بفروختند. این گوهر از هر دو عالم برتر است، هین بخر زین طفل جاهل کو خر است. پیش خر خر مهره و گوهر یکی است، آن اشک را در دور و دریا شکی است. منکر بحر است و جوهرهای او، کی بود حیوان در او پیرای جو. در سر حیوان خدا ننهاده است، کو بود در بند لعل و درپرست. کو بود در بند لعل و درپرست. مرخران را هیچ دیدی گوشوار، گوش و هوش خر بود در سبززار. احسن و تقویم در وطین بخوان، که گرامی گوهر است ای دوست جان. احسن و تقویم از عرش او فزون، احسن و تقویم از فکرت برون. گر بگویم قیمت این ممتنع، من بسوزم هم بسوزد مستمع. لبه من اینجا و خر این سو مراند، رفت این صدیق سوی آن خران. حلقه در زد چو در را برگشود، رفت بی خود در سرای آن جهود. بی خود و سرمست و پر آتش نشست، از دهانش بس کلام تلخ جست. کین ولی الله را چون میزنی، این چه حقد است ای عدو روشنی. گر تو را صدقیس اندر دین خط، ظلم بر صادق دلت چون میدهد. ای تو در دین جهودی ماده ای، کین گمان داری تو بر شهزاده ای. در همه زاینه کشساز خد، منگر ای مردود نفرین ابد. آنچه آن دم از لب صدیق جست، گر بگویم گم کنی تو پای و دست. آن ینابی الحکم همچون فرات، از دهان او دوان از بی جهات. همشو از سنگی که آبی شد روان، نز پهلو مایه دارد نز میان. اسپر خود کرده حق آن سنگ را، برگشاده آب مینارنگ را. همچنانک از چشمه چشم تو نور، او روان کرده است بی بخل و فتور. نز پیهان ماویه دارد نز پوست،
روی پوشی کرد در ایجاد دوست، در خلای گوش باد جاذبش، مدرک صدق کلام و کاذبش. آنچه باد از اندران خورد و سخن، کو پذیرت حرف و صوت قصه خان. و سخان و باد رو پوش است و بس، در دو عالم غیر یزدان نیست کس. مستمع او قابل و بی احتجاج، مستمع او قابل و بی احتجاب. زان که الازنان من رأس ای مساب، گفت رحمت گر همی آید برو، زر بده بسانش ای اکرام خو. از منش واخر چو می سوزد دلت، بی منت حل نگردد مشکلت. گفت صد خدمت کنم پانصد سجود، بنده‌ای دارم تن سپید و جهود. تن سپید و دل سیاه هستش بگیر، در عوض ده تن سیاه و دل منیر. پس فرستاد و بیاورد آن همام، بود الحق سخت زیبا آن غلام. آنچنان که ماند حیران آن جهود، آن دل چون سنگش از جا رفت زود. حالت صورت پرستان این بود، سنگشان از صورتی مومن بود. باز کرد استیزه و راضی نشد، که بر این افسون بده بی هیچ بود. یک نصاب نقره هم برفی فزود، تا که راضی گشت حرص آن جهود.